به نام خالق مزه ها، آموزش پیازداغ طلایی چیپسی مجلسی، یکی از آموزش هایی که مدت هاست شما دوستان دارید درخواست میکنید. موفق شدم ویدیوشو براتون ضبط کنم. برای این پیازداغ میتونید از هر نوع پیازی استفاده کنید، پیاز سفید، پیاز طلایی، پیاز قرمز. فقط باید نکات و تکنیکاشو کامل رعایت کنید. اینجا من پیاز سفید دارم. پیازها رو باید حتی الامکان نازک خلالیش کنیم. شروع میکنیم خلال کردن پیاز. یه آموزش هم برای خرد کردن پیاز اینجا داشته باشیم بد نیست. ببینید پیاز رو که نصف میکنید، هم از این طرف میتونید خلالی کنید هم از این سمتش. دست رو، ناخونها رو برعکس روی پیاز بذارید. ببینید چاقو باید اینجا کار کنه، اصلا به سر ناخون و به سر انگشت هیچ تماسی نداره. شروع میکنیم خرد کردن. من آهسته میرم که شما ببینید. تا میشه نازک. یه بار دیگه با هم بریم. سر انگشتا رو برمیگردونید روی پیاز و چاقو رو میچسبونید به انگشت و شروع میکنید. ببین پیازها رو میتونید با رنده برقی یا با رنده دستی هم خلالیش کنید، اونجوری هم خیلی خوب و یه دست در میاد. اگر میخواید موقع خرد کردن پیاز چشاتون نسوزه، دوتا راه دارید. یا مخالف جهت باد بیستید، مخالف جهت باد کولر یا پنکه که این ترشحات پیاز رو با خودش ببره، یا پیازها رو مثل من یه نیم ساعتی توی آب خنک و آب سرد بذارید باشه و استراحت کنه و بعد از آب بکشید بیرون. در این صورت هم چشم‌ها نمیسوزه. نحوه صحیح چاقو دست گرفتن هم در پیاز خرد کردن بهتون بگم به چه صورت هست. بیا جلو آقا. این چاقومونه دسته چوبی و تیغه. شست رو میذارید اینجا، انگشت اشاره میاد اینجا، این انگشت هم میاد پشت تیغه یا روی این چوب. این بستگی داره به کاردتون و چاقوتون که کجا راحت تر میتونید بذارید. الان تیغه چاقوی من بلندتره، میتونم بذارم پشت تیغه به این صورت. ببینید همینطور که مشغول خرد کردن پیازها هستید، یه قابلمه مناسب رو هم پر آب کنید، بذارید روی اجاق، زیرش رو روشن کنید تا جوش بیاد. کسی که این پیاز رو وارد داستان آشپزی و صنعت غذا کرد، تمام بشریت بهش مدیونه. ضمن این که تحولی در مزه ها ایجاد کرده، خود پیاز فواید و خواص خیلی زیادی داره، هم در بحث پزشکی و هم در بحث غذایی. روایات و احکام زیادی هم هست در فواید پیاز که پیاز خام، پیاز پخته چه فوایدی داره که توصیه میکنم حتما مطالعه کنید، هم از نظر پزشکی هم احکام مذهبی. پیازها همه رو خرد کردیم. به نظرتون این واقعیه یا کیکه؟ منتظر میمونیم تا آب جوش بیاد، بریم برای مراحل بعد. عاشقتونم. دوستان با عشق من، آب جوش اومده، وقتشه که یه قاشق نمک توی آب بریزیم. یه قاشق غذاخوری نمک احتیاج داریم. برای این مقدار آب 2 قاشق چایخوری زردچوبه کافیه. نمیخوایم زیاد زرد بشه. کاری که زردچوبه با این پیازها میکنه باعث میشه هم خوش رنگ بشه و باعث ترد شدن پیازها میشه. از اینکه ویدیوها رو تا انتها میبینید سپاسگزارم. لطفاً توی کامنت ها من بگید که آموزش بعدی چی باشه. دوستان با عشق من، آب همراه زردچوبه و نمک به جوش اومده و در حال تلاطم هستش. وقتشه که پیازها رو بریزیم داخلش. به این نکته که میگم خوب توجه کنید. پیاز به مدت 5 دقیقه باید داخل آب جوش باشه، نه داخل آب در حال جوش. پس توی این مرحله شعله رو خاموش میکنیم. میتونید مثل من یه آبکش بذارید داخل قابلمتون که موقع کشیدن بیرون پیازها راحت باشید.
یا اینکه بدون آبکش پیازها رو بریزید و بعد قابلمه رو آبکش کنید، چپه کنید و آبکشش کنید. پیازها حداقل به مدت 5 دقیقه باید داخل آب جوش باشه. البته اگر پیازها رو با ضخامت بیشتری خلالی کردید تا 8 دقیقه و 10 دقیقه هم باید بذارید داخل آب جوش باشه. با یه وسیله پیازها رو هم بزنید که اگر موقع خرد کردن و کات کردن به هم چسبیدن از هم باز بشه. دوستان با عشق من، چون پیازها رو من با دست خلالی کرده بودم و یک مقداری درشتر بود، مجبور شدم 3-4 دقیقه بیشتر داخل آب جوش نگهش دارم. وقتشه که بکشیمش بیرون از آب. خیلی با احتیاط آبکشو بیارید بالا و اجازه بدید آبش کامل بره و منتقلش کنید از روی قابلمه به طرف دیگه ای. دوستان عزیز، همینطور که ملاحظه میکنید پیازها سبک شده و یک کم رنگش شیشه‌ای شده. یه مقدار از زردچوبه هم رنگ گرفتیم برای پیازها که موقعی که سرخش میکنیم رنگ بهتری داشته باشیم. اگر در منزل دارید این پیاز رو آماده میکنید، روی یه حوله دستمال چیزی پهنش کنید تا سرد بشه و آبش خشک بشه. اگر در رستوران در حجم بالا دارید این پیاز داغ رو آماده میکنید، در چند تا آبکش بریزید و زیر و روش کنید تا خنک بشه و آبش خشک بشه. همینطور که پیاز رو دارید پهنش میکنید، اگر توش تیکه‌ای درشت بود که کامل به قول معروف شیشه‌ای نشده بود و سبک نشده بود رو هم جدا کنید. البته اگر با رنده برقی پیازها رو خورد کنید این اتفاق نمیافته که بخواد پیاز درشتی داخل پیازهاتون باشه. پیازها رو کامل از هم باز میکنیم تا هم خنک بشه و هم آبش گرفته بشه. همراه من بشید. پیازها رو خوب زیر و رو کنید و پهن کنید که کامل آبش خشک بشه و سرد بشه. این خیلی مهمه. همراهان عزیز من، برای اینکه بفهمیم روغن به مرحله رسیده که پیازها رو بریزیم، یه دونه پیاز رو میندازیم داخل روغن و اگر این اتفاق افتاد و سریع شروع کرد به سرخ شدن، متوجه میشیم که روغن آماده است. برش میداریم و میریم برای بقیه مراحل. روغنمون آماده است، داغ شده، شعله زیاد نباشه که این پیاز سریع میسوزه. روغن که داغ شد شعله رو کم کنید، بذارید یک کم روغن تو همون حالت بمونه و شروع کنید پیاز رو به این صورت که من میریزم شما هم همین کاری کنید. تمام پیاز در زیاد نریزید، اندازه ظرفیت ظرفتون برید. در اول که پیاز رو اضافه میکنید نیاز نیست هم بزنید. تا زمانی که پیاز اومد روی روغن شروع کنید هم زدن. پیازها اومد روی روغن ایستاد، وقتشه که با یه وسیله کاردکی پیره‌ای پیازها رو به این صورت یه تکونی بدید که از هم باز شه. موقع سرخ کردن این پیازها خیلی باید حواستون باشه، چون اگر موقعش و به وقتش پیازها رو از روغن نکشید بیرون میسوزه. دوستان پیازها رو خیلی آروم هم بزنید تا از هم جدا شه و کاملا کریسپی چیپسی بشه. برای اینکه پیازتون نسوزه و برای بیرون کشیدن پیاز زیاد دچار زحمت نشین، به این مرحله و به این رنگ که رسید شعله‌تون رو خاموش کنید و منتظر بمونید تا کاملا طلایی شه و بعد از روغن خارجش کنید. وقتی شعله رو خاموش میکنید احتمال این که پیازاتون از دستتون در بره و بسوزه خیلی کمتره. از هم زدن هم غافل نشید. همینطور که دقت میکنید یواش یواش پیازها داره تغییر رنگ میده و
چیپسی و طلایی میشه. شما هم باید به این هم زدن ادامه بدید، به همین ظرافت و لطافت. دوستان من، پیازها کاملا طلایی و چیپسی شد. برای خارج کردنش پیازها رو به یه سمت بکشید و با یه کاردک بریزیدش توی یه آبکش تا روغنش بره. ولی حتما باید با یه صافی روغن رو کامل صاف کنیم برای مرحله بعد. و به همین صورت تمام پیازاتون رو طلایی و کریسپیش کنید. پیازها که به این مرحله میرسه، تا زمانی که میخواید از روغن خارجش کنید به هم زدن و زیر و رو کردن پیازها ادامه بدید تا کاملا یه دست و یه رنگ بشه. پیازها داره رنگ میگیره و این رنگ گرفتن به من داره لذت میده. واقعا دوست دارم این مرحله از آشپزی این غذا رو. عجب پیاز داغی شده. یه کاسه آش رشته مشتی باشه و یه مش عینا بریزیم روش و بزنیم بر بدن. شما هم برام کامنت کنید که با این پیاز داغ چه کارهایی میشه کرد و با چه غذاهایی میشه خوردش. اینم یه آموزش متفاوت دیگه تقدیم به شما عزیزان، تقدیم به نگاه زیباتون. عاشقتونم.